ژیار گل میگوید کسانی که به نشانه اعتراض به سیرک انتخابات جمهوری اسلامی در روز رأی گیری مقابل ساختمانی در لندن تجمع کرده بودند به او تجاوز جنسی کردند. از ادعای تجاوز جنسی ژیار گل تا تعرض خبرنگار BBC به زن ایرانی و تهدید کلامی زنان ایران به تجاوز با تکیه بر این جمله که من کردم، این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مامانه بفرست پیشم خواهر خود تو رو نگو چی؟ من کردم ای پلیس آفیسر قبل از اینکه برنامه رو شروع بکنم به چند نکته باید اشاره کنم. نکته اول این که کردها ایرانی هستند، هموطنان ما هستند. حالا کاری به اون بخشی که تجزیه طلب هستند نداریم. ما کردهای میهن پرست و ایران دوست زیادی داریم. نکته دوم، چند روز پیش من با عاطفه، دختری که این کلمات رو ژیار گل، همکار رسانه‌ای من، خطاب به اون گفتگویی کردم، مصاحبه ای انجام دادم چند ساعت قبل از اینکه اون مصاحبه منتشر بشه. بنا به خواست عاطفه که وکیلش این پیشنهاد رو داده بود، اون مصاحبه رو فعلا آرشیو کردم، منتشر نشده. گفته ها و ناگفته های خیلی زیادی رو عاطفه در اون مصاحبه گفته که وکیلش به این خاطر که در لندن دارن پیگیری میکنن و BBC باید پاسخگوی این رفتار خبرنگارش باشد، فعلا گفتن دست نگه دارید از اون جایی هم که من فرصت طلب نیستم، من به دنبال دیده شدن خودم یا برنامه هام نیستم. برنامه رو آرشیو کردم. من قرار صدای شما باشم، قرار کنار شما باشم، قرار همیار و همچین پشت و پناه شما باشم و تلاش بکنم که صداتون روز به روز بیشتر بکنم. قرار نیست واسهتون دردسر درست کنم یا اینکه برخلاف میل و خواست شما این یک سری کارها رو انجام بدم. اون کار روزنامه‌نگار رو فرصت طلبی است که حالا بعد کمپین دار شدن و بعد نمیدونم از تو لپ لپ در اومدن و مدعی خیلی چیزها شدن. آقا اون مصاحبه هستش، آرشیو شده تا زمانی که خود عاطفه بخواد و حتما ایمیل به من بزنه تا اون مصاحبه رو منتشر کنم که منتشر خواهد شد. برای همین این برنامه رو قسمت اول میذارم و اون مصاحبه رو قسمت دوم این برنامه خواهم گذاشت، حالا هر تاریخی هر کی که منتشر بشه. قبل از اینکه با عاطفه مصاحبه کنم آماده مصاحبه بودم که تماس گرفتم با ژیار گل. به هر حال ژیار همکار منه، جدا از اون پوزیشن رسانه‌ای که داره واسش احترام قائلم. اصلا کاری به تفکرات سیاسی یا نگاه سیاسی یا هیچ چیز دیگش ندارم. یکی دو تا دیدار با یکدیگر در سالها و سالیان گذشته داشتیم، چندین بار تبادل خبر یا اطلاعات در سالهای گذشته با یکدیگر داشتیم. من به شخص برای تک تک همکارانم احترام قائلم، حتی کسانی که تفکرات ایران ستیزی دارند. چرا؟ چون آقا همکار من خیلی وقتها یک سری کارهای صنفی باید انجام بشه، یک سری تبادل خبر باید بشه. نمیتونم با همه بد باشم، با همه دشمن باشم، ولی نمیتونم هم صدای شما نباشم. واسم خیلی راحت بود بگم خب ژیار که گفت من مصاحبه نمی کنم. بعد عاطفه هم که مصاحبه کردم، بعد وکیلش گفت که پخش نشه، پس من کارم انجام دادم. اوکی، پس دیگه کاری به این موضوع نداشته باشم. اصلا یکی از مشکلاتی که من دارم اینه که نمیتونم ساکت باشم. اگر ساکت باشم محمد تنگستانی نیستم. آقا با ژیار تماس گرفتم که گفتگویی باش داشته باشم. آماده ضبط بودم، نشسته بودم که سلام بگه آره و شروع کنیم ضبط کردن و اینها. کامera و همه چی هم رکورد بود و آماده بود و اینا، که برگشت گفت که نمیتونم مصاحبه بکنم به این خاطر که BBC اجازه مصاحبه کردن نمیده، باید وکیل BBC باشه و فلان باشه و اینجور چیزها. اما یک سری گفته ها رو گفت که من ازش اجازه گرفتم که داخل برنامه‌ای که میسازم، که در مصاحبه‌ای که با عاطفه داشتم اونجا تمام این نکات رو گفتم. اونجا تلاش کردم که کمتر اون نگاه و نظر خودم رو اعمال کنم و اجازه بدم عاطفه صحبت بکنه و گفته هایی که ژیار گل مطرح کرده بود رو فقط انعکاس بدم داخل این برنامه. هم حالا گفته های ژیار رو مجددا مرور خواهم کرد، به شما خواهم گفت و بعد نظرات خودم هم میگم و به چند نکته دیگه هم خواهم پرداخته. ژیار میگه که آقا داخل اون تجمع که مقابل ساختمانی در لندن بوده به من تجاوز جنسی شده، انگشت زدن به من، همون کاری که حالو اومد گفت که با من کرد و اینها. هرچند که من در
فیلم هایی که منتشر شده اصلا جایی رو ندیدم. از زاویه‌های مختلف بررسی کردم، نگاه کردم، من ندیدم که ژیار بین جمعیت بیاد، کسی حلقه بزنه دورش یا اینکه دور ژیار باشن. حالا اگر قبلش بوده بعدش بوده من خبر ندارم. به هر حال اصلا از اینجا بعد کاری به ژیار ندارم، به خبرنگار BBC. یعنی تمام گفته هام خطاب به خبرنگار BBC که ژیار هم از من دلخور نشه. تو دلخورم بشه من مشکل ندارم، من با دلخور شدن آدم ها مشکل ندارم، با این مشکل دارم که مبادا کسی رو بیازارم یا اینکه کسی از من رنجیده خاطر بشه، به حالا ناخودآگاه یا غیر عمد شاید این اتفاقات بیفته، ولی تو جایی که تلاش بکنم عمدی کسی رو نمیخوام ناراحت بکنم. آقا من جایی ندیدم که این اتفاق بیفته. حتی اون 1.5 سال پیشم که حالو اومد گفت که آقا منو انگشتم کردن و فلان و بیسار، اونجا هم فیلمی در نیامد، من ندیدم یا اینکه خیلی های دیگه ندیدن. روی هم رفته. آقا ما مسئول نشیمنگاه همه که نیستیم. قرار نیست که بچهای پادشاهی خواه، بچهای ملیگرا مراقب و مواظب نشیمنگاه افراد مختلف باشن، با تفکرات مختلف باشن. آقا نشیمنگاه خودتون رو مواظب باشید، دستگاه پوز بذارید اونجا، هر کی انگشتی زد کاری کرد همونجا خودش حساب کنه دیگه، فاکتورشو واسه ملیگرایان نفرستید، همونجا نقدی حساب بکنید دیگه. اتفاقا خیلی هم خوبه که اونجوری نقدی حساب بکنید، به این خاطر که بعد میتونید مشخص بکنید که کی پرداخت کرد و اینا، بعد کی بوده. خیلی راحت تر میشه پیگیری کرد، هم از لحاظ قانونی هم از لحاظ رسانه‌ای و مدیا. حالا به این موضوع مفصل‌تر خواهم پرداخت. ژیار میگه که عاطفه به من گفته بز کوهی و من به این خاطر رفتم سمتش و اون کلمات رو گفتم، که بعدم در ایکس خودش یک نوشته‌ای گذاشت و معذرت خواهی کرد که به اون هم خواهم پرداخت. حالا فرض میگیریم که اصلا عاطفه هم گفته باشه بز کوهی. آیا پاسخ یک بز کوهی گفتن این واژگانه؟ آیا پاسخ بز کوهی گفتن این گونه تهدیدهای کلامی و تعرض کلامی است؟ اگر این دختر بیاد الان مدعی بشه، که مدعی هست، خبرنگار BBC بهش تعرض کلامی کرده و تهدید به تجاوزش کرده، سند وجود داره، صدای خود ژیار و تصویرش وجود داره. اما اونجایی که خبرنگار BBC میگه آقا به من تعرض کردن و انگشتم کردن، هیچ فیلمی تصویری چیزی نیست. اگر هست، هرچند که ژیار گفت که در مکاتبه با سفارت هستن که بتونن فیلم‌های سفارت رو بگیرن که به پلیس بدن و یا اینکه خود سفارت به پلیس بده. به هر حال یک سری کارها رو اونها هم دارن در BBC انجام میدن. حالا چطوری با سفارت میخوان مکاتبه داشته باشن یا مراوده دارن یا مراوده میخوان داشته باشن، به من روزنامه نگار مستقل اصلا ارتباطی نداره، کاری به اون مسئله ندارم. برگشت گفت که ژیار گفت که به همسرش که فوت شدن توهین شده و قبل از اینکه اصلا ژیار برسه در لایو ها و پیام های اینستاگرامی و اینجور چیزها گویا بچهای ملیگرا داشتن میگفتن که ژیار داره میاد حالش بگیریم و فلان و بیسار و اینها، که من از چندین نفر پرسیدم که در لایف های مختلف بودن یا اینکه لایف های مختلف رو داشتن و اونجا بودن، هیچ کدوم همچین کامنتی یا همچین چیزی رو ندیدن. بعد از کجا بچهای ملیگرا خبر داشتند که در BBC فارسی ژیار داره میاد که گزارش رو تهیه بکنه؟ حالا یا کسی از داخل BBC بهشون آمار داده که شما باید بگردید اون سولاخ داخل BBC رو پیدا بکنید، یا اینکه همچین چیزی نمیتونه صحت داشته باشه. نمیدونم، من نتونستم حقیقتش. خیلی دوست داشتم اینجا طرف همکار خودم بایستم، طرف همسنف خودم بایستم، اما نمیتونم بایستم. هیچ ادله‌ای، هیچ سندی، هیچ چیزی وجود نداره که من بتونم سمت همسنفی خودم و همکار خودم و کسی بایستم که کار اطلاع رسانی و خبررسانی میکنه. بعد در قسمتی دیگه در فیلم ها مثلا اومد، داخل فیلم هایی هم که اومده سر بحث تجاوز جنسی که خبرنگار BBC مدعی میشه که بهش شده، آقا تو که اون سمت ایستادی، که یعنی اون طرف خیابون ایستادی که عوامل جمهوری اسلامی هستن، آدم های جمهوری اسلامی هستن، بعد میای این سمت که اصلا کسی هم حلقت نمیکنه. بچه ها پشت اون مانعی که بوده ایستاده بودن. این که چجوری چی شده و که همچین حرفی شده و چگونه بوده، نمیدونم دست کی بوده، دست نمیدونم خودی بوده، نخودی بوده، ناخودی بوده، شاید آدمای جمهوری اسلامی بودن، شاید همون طرف سفارت که ایستاده بودی. نمیدونم، من فیلم واقعا فکرم نکنید الان دارم شیطنت میکنم که تیکه بندازم به خبرنگار BBC یا نه. واقعا خیلی گشتم ببینم کی انگوش کرده. آقا همکار ما رو دیگه انگوش نکنید.
میخواید بکنید بری آقا کسای دیگر رو انگوش کنید، اصلا نکنین. چه کاریه این؟ چه کار کریه و ناپسندیه؟ بعد جونم واسهتون بگه به جیار گفتم آقا چرا اعلام نکردی که به تجاوز شده؟ چون تاکید کردم گفتم تعرض شده یا تجاوز شده، گفت نه تجاوز شده. بعد گفتم چرا اعلام نکردی؟ گفت که غرورم اجازه نداد. دیگه آقا نشیمنگاه آدم دیگه غرور اجازه نداره که، اصلا غرور بردار نیست که غرورم اجازه نداد که بگم و نمیدونم فلان. حالا مثلا بگی اون لحظه نمیخواستم بگم، یا اینکه بعد فکر کردم احساس کردم که آره همچین اتفاقی افتاده و اینا. حتی گفت که احساس کردم که انگشت شدم و این حال. نمیدونم چرا با احساس آقا میگه احساسیه. ما شنیدیم میگن درده. حالا نمیدونم والا. به هر حال میگه که خبرنگار بی بی سی گفت که غرورم اجازه نداد که مطرح کنم و بیان کنم که به باور من اصلا غروری نیست. آقا یک فعلی رقم خورده، یک اتفاق غیر انسانی، یک اتفاقی که تمام تفکرات این رو مردود میدونن. بعد بگی نمیشه که اگه تفکر بر اینه که آقا نشیمنگاه خودمه، خب که لذت شو بردی که هیچ دیگه اصلا دیگه گفتن نداره. اما اگر نه لذتی نبوده و درد بوده و نمیدونم توهین بوده و تحقیر بوده، باید بگی که آدم بتونه ازت دفاع بکنه، بتونه اسناد و مدارک باید وجود داشته باشه. اینم نیست که یکی بیاد بگه آقا به من فلان شده، همه بگن او به فلانی نمیدونم تعرض شده، به فلانی تجاوز شده. خب سندی باید باشه. بعد اون واژگانی که خبرنگار بی بی سی داره میگه عملاً تهدید به تجاوزه. عملاً اون واژگان محکومه، هرچند که بعد اومد در ایکس خودش معذرت خواهی کرد که مفصل به اون معذرت خواهی و به اون لشکری هم که شروع کردند صحبت کردن و حمایت کردن و اینها، به اون هم کامل خواهم پرداخت که تو قهرمانی چیه؟ به اونم خواهم پرداخت. بعد من فکر میکنم که خشمی که برخلاف ادعایی که خبرنگار بی بی سی در گفتگویی که با یکدیگر داشتیم مدعی شد، به نظر من اصلا این نبوده که نمیدونم ژیار داره میاد مثل سلبریتی. روزنامه نگاری، تو سلبریتی نیستیم که ما روزنامه نگاریم. حالا هر چقدر هم بشناسنمون روزنامه نگاریم و در یک رسانه اصلا معلوم نمیشه که فلان روز کی داره میره واسه تهیه گزارش و تهیه خبر که آماده باشن. من فکر میکنم اگر خشمی وجود داشته به خاطر اون کار کریه، کثافت و ناپسندی است که در دور اول این سیرک انتخابات ریاست جمهوری اون همکار بی بی سی چیه شما اون رو رقم زد. اون چی بود؟ اومد تصویر معترضین به جمهوری اسلامی و تصویر معترضین به کسانی که رفتن رأی دادن رو همینجوری گذاشت. تصویر کسایی که حامی جمهوری اسلامی بودن رفتن انگشت زدن برای بقای جمهوری اسلامی، تصویر اونها رو اومد محو کرد. بعدم اومد نمیدونم داخل ایکس فارسی گفت که آره نمیدونم کسی که فوش میده انتخاب کرده، کسی که فوش میخوره انتخاب نکرده. یه سری چرندیاتی گفت که اصلا احمقانه است. حتی یه آدم احمق هم نمیتونه اینجوری توجیه بکنه که این خبرنگاری بی بی سی توجیه کرد اون رفتار کریه رو. بعدم میگن نمیدونم چرا میگید آیت الله بی بی سی، چرا میگید فلان. خب دیگه مردم چیکار کنن بهتون بگن آقا یا اگه صدای ما نیستید مقابل ما نیستید دیگه. بعد جونم واسهتون بگه که آره این صحبت هایی بود که تا اینجا صحبت هایی بود که ژیار کرد که یکی یکی بهش پرداختم. نکاتی که گفت آقا به من گفتم بزرگویی که اصلا دلیل نمیشه یکی بهت بگه بزرگویی بخوای بیا اینجوری تهدید به تجاوزش بکنیم. بعد به همسرش آقا به همسر کسی که فوت کرده، به هر حال آدم ها هر تفکری که داشته باشند یک سری دلبستگی ها هست، یک سری علایق هست. دل عشق نکنید عزیز من این کار رو. اگر کسی به عمد این کار کرده، هر تفکری میخواد داشته باشه، چه ملیگرا باشه، چه نمیدونم جمهوری خواه باشه، هر چی که میخواد باشه، این رفتار کثیف نکنید. هرچند که داخل این فیلمی هم که الان گذاشتم یه قسمت هایی هست بله که فوش داده میشه، اما زمانی است که جیار این حرفها رو میزنه در حالی که از خیابان داره عبور میکنه، پلیس داره میبرتش اونور خیابون، چند صدا میاد که اون واژگان به همسر و مادر و اینهای خبرنگار بی بی سی از مطرح میشه که باز هم مردوده.
حالا یه عده اومدن تو این چند روز گفتن آقا تو دعوا که نقل و نبات تقسیم نمیکنن، این گفته اونا هم گفتن. حالا دیگه یر به یر من نمیدونم، من خبر ندارم. من تا اونجایی که عقلم میرسه و تا جایی که میتونم صحبت بکنم. حالا دیگه یر به یر شد و یا اینکه نمیدونم یکی انگوش کرده این خوشش اومده، اون یکی بدش اومده، یکی خوش داشته یکی خوش نداشته، نمیدونم فاکتور کردن این ور و اون ور و اینا. نکنید دیگه، فاکتوراتون رو خودتون پرداخت بکنید. چرا میفرستید سمت ما؟ شاید اصلا انگشتی نبوده واقعا، ما چرا باید فاکتور چیزی که نبوده رو بدیم؟ بعد بیام سراغ گفته های عاطفه که کاملا این صحبت ها رو، یعنی این که نمیدونم من میگفت که ژیار اولین کس بوده که شروع کرده اومده به سمت من. حالا روایتشون اجازه ندارم بگم، روایت هایی رو که داشت اجازه ندارم بگم، صحبت هاشو اجازه ندارم بگم تا زمانی که اون اجازه بده که اون فیلم منتشر بشه که در اون موقع تمام گفته های خودش رو خواهد گفت. و خیلی هم مشتیه، خیلی هم مشتیه. بعد یه نکته ای که مثلا داخل این صحبت خبرنگار BBC میگه مگه من کردم ال میکنم فلان میکنم. آقا مثل این میمونه که الان مثلا عاطفه بیاد بگه که من بختیاریم فلان میکنم، او بختیاری ها بریزید رو نمیدونم که دعوای قومیتی. ما اصلا دعوای قومیتی نداریم، ما یه ملتیم، یه کشوریم به نام ایران. من آبادانی هم ال میکنم و یکی بیاد بگه من که اسوانی هم انقدر ال میکنم، بعد سیستان بلوچستانی میگه من سیستان بلوچستانی هم فلان من اینقدر بیشتر علم میکنم. نداریم همچی چیزایی عزیز من، نگید، نکنید این کارو. کاری نکنید که مردم باهاتون شوخی دستی بکنن، منظورم کلامی و اینجور چیزاست، یعنی به شوخی بگیرنتون. نکنید این کارها رو. نشیمنگاه‌های خودتون رو مواظب باشید، با گاز شوخی نکنید، مواظب نشیمنگاه خودتون باشید، انگشت تو پریز برق نکنید، جایی نمیدونم فلان میکنید، هر کاری میکنید همونجا خودتون حساب بکنید، بعد فاکتورش برای کسی دیگه نیاد. اگر دروغ میگید فاکتور دروغتون رو واسه کسانی دیگه نفرستید. ما الان باید نگران ایران باشیم، نگران اصلاح طلبا که دارن دوباره وارد بازی میشن، وارد بازی شدن، که بعد بگیم بشینیم آقا کی رو انگشت کرده، کی به کی چی کرده. آقا مواظب کونت باش کسی انگشتت نکنه. انگشتگر همونجا پلیس بوده، چرا به پلیس نگفتی؟ غرورم اجازه نداد. آقا دیگه نشیمنگاه غرور بردار نیست واقعا، غرورم اجازه نداد چیه؟ بعد آقا بگذاریم از نشیمنگاه و غرور و اینجور چیزها، بگذاریم بیام به سراغ معذرت خواهی خبرنگار BBC ژیار گل. باز هم اینجا تاکید میکنم ژیار واقعا امیدوارم از من دلخور نشی، بدون تردید روزی تو میشینی جایی که الان من هستم و هم به من حمله میکنی. من دارم شرافتمندانه صحبت میکنم. امیدوارم روزی که تو خواستی یا که دیگران در حمایت از تو خواستند حمله به من بکنن، شرافتمندانه حمله بکنن. دمتون گرم، من نوکر حمله شرافتمندانه هم هستم. هرچند که ژیار بازم میگم واسه احترام در عالم شخصی، جدا از اون پوزیشن روزنامه نگاری و همکاری و اینجور چیزا، واسه شخص خودت حالا اصلا کاری به تفکرات سیاسی هم ندارم. آدم برچسب زدن و اتهام زدن و اینجور چیزها هم نیستم. در اون پروسه، در اون وضعیت، در اون کانسپت واسه احترام قائلم. بچه خیلی مشتیه، بچه خیلی خوش مشربیه. ژیار آقا اومد در ایکس خودش چند ساعت بعد، یعنی چند روز بعد، اومد نوشت که آنچه از زبان من روز جمعه مقابل کنسولگری ایران، که در واقع کنسولگری جمهوری اسلامی منظورش هست، بیرون آمد، نه تنها از لحاظ حرفه‌ای مهمتر از لحاظ انسانی تحت هیچ شرایطی قابل قبول و قابل توجیه نیست. بسیار متاسفم که گفتار من شما را آزرده کرد. صمیمانه پوزش میخواهم. متاسفانه نتوانستم در آن شرایط حاکم در مقابل فحش‌های جنسی و اتنیکی خود را کنترل کنم. برای پوشش اعتراضات مقابل کنسولگری رفته بودم. بیش از 26 ساله در هیچ انتخابی رأی ندادم. پرونده‌ای درباره حوادث اون روز در پلیس لندن در جریان، و که حالا اون پلیس لندنش با ما ارتباطی نداره. این فحش‌های اتنیکی هم من نفهمیدم یعنی چی. گونه جدیدی از فحش است، گونه جدیدی از جانوران است، گونه جدیدی از چیست رو من نمیفهمم. اینو نتونستم درک بکنم. اما اینکه برای پوشش اعتراضات مقابل کنسولگری رفته بودم، خب خبرنگار BBC میگه برای پوشش اعتراضات مقابل کنسولگری جمهوری اسلامی نرفته بودی؟
چرا کسایی که معترض بودن و تهدید به تعرض و تجاوز جنسی کردی؟ مگر نه اینکه برای پوشش اینا رفته بودی، برای حمایت از اینا رفته بودی؟ وقتی برای حمایت از اینها رفتی بگه میشه به خودشون حمله بکنی؟ بعدم بیای داخل گزارشی که چند دقیقه بعدش در BBC داری بگی آره نمیدونم ما زمان در پوشش جنگ ها که میرفتیم جلیقه ضد گلوله میپوشیدیم، اینجا جلیقه ضد فوش باید بپوشیم. این رفتارت در مکالمه ای هم که با ژیار داشتیم عین گفت آقا من به این نقد دارم. این عین سوء استفاده از تریبونه. اگر در اون گزارش میگفتی آقا من هم به من فوش دادن، اصلا فرض رو بر این میگیریم، پیش فرض رو بر این میگیریم اول بچهای معترضی که مقابل کنسولگری بودن به تو فوش دادند. پیش فرض دیگه، میخوام حالتهای مختلف رو نگاه کنیم. فرض رو بر این میگیریم اونا به تو فوش دادن، میومدی میگفتی اونها به من فوش دادن، من هم تهدید به تعرض و تهدید به تجاوز جنسیشون کردم. اگر این رو میگفتی من هیچ نقدی نداشتم بکنم. اما وقتی این حرف رو نزدی و اومدی طوری رفتار کردی که گویا فقط اونها به تو صحبت کردن و فوش دادن، در حالی که همه بچه‌هایی که این سمت بودن همه یک پارچه بر این باور هستن و این نکته رو دارن میگن که آقا تو شروع کننده بودی. اون اصلا کاری به تو نداشتن. همین عاطفه اصلا تو رو نمیشناخته واقعا. قسم آیه فلان بیسار که اصلا من نمیشناختم ژیار گل، اصلا نمیدونستم ژیار گل کیه که بخوام همچی چیزی بهش بگم. میگه آقا من ازش سوال کردم، بهش گفتم که اومدی رأی بدی یا نه، اومده شروع کرده اینجوری به من پرخاش کردن و اینا. این صحبتیه که عاطفه کرده. حالا صحبتاش خیلی زیاده که در مصاحبه‌ای که منتشر در آینده حتما خواهد شد صحبتاشو خواهید شنید. آقا تو به واسه اومدی از تریبونی که داشتی سوء استفاده کردی، از تریبونی که داشتی به نفع خودت اومدی سوء استفاده کردی. به باور من اینجا BBC حتما باید پاسخگو باشه با توجه به فیلم هایی که منتشر شده که خبرنگار BBC این گونه تهدید به تعرض و تجاوز جنسی کرده، بعد اومده چند دقیقه بعدش از رسانه‌ای که مردم بریتانیا دارن پولشو میدن اینجوری سوء استفاده کرده و اینجوری تیکه انداخته و مظلوم نمایی کرده. این باید یکی باید پاسخگو باشه. بعد این ایکسی رو که ژیار منتشر کرد، سیلی از نمیدونم نوشته ها بود که تو قهرمانی، تو فلانی، تو معذرت، تو شرافت. آقا تهدید به تجاوز و تعرض جنسی کرده، اومده گفته که آقا میخواستم یه فعلی رو رقم بزنم که خلاف قانون و شرع و انسانیت و همه چیز هست، فهمیدم اون فعل اشتباست. این که دیگه نشانه شجاعت و شهامت نیست که. این که دیگه نشونه نمیدونم شهامت داشتن و شجاعت داشتن و تو خیلی بزرگی، این بزرگی نیست. این یک انسان نسبت به رفتار کریه و ناپسندی که تهدید به اون رفتار کرده فردی دیگر رو، اومده گفته اشتباه بوده. این شهامت نیست، این آگاهی است، این روشن شدن است. این شخص، این یعنی که اون شخص در اون لحظه عصبی بوده، بعد به فهمیده که آقا در عصبانیت یه شکری خورده، یه چرندی گفته، اومده گفته که آقا خب اوکی، این رو من باید به خاطر جلوه رسانه‌ای و حرفه‌ای و فلان و بیسار و اینا باید پس بگیرم، وگرنه حالا BBC اخراجم میکنه. دیگه شجاعت و شهامتش کجا بود؟ یا تعریف شجاعت و شهامت و انسانیت و اینجور چیزها رو نمیدونید، یا میدونید خودتون رو به خریت زدید که به باور من خودتون رو به خریت زدید. کمترین وظیفه خبرنگاری BBC معذرت خواهی بوده. وظیفش این بوده، نه شجاعت و شهامتش. شجاعت و شهامت کجا بود آجی؟ بکش بیرون. شجاعت و شهامت تعریف دیگر داره. این فمینیستای چپ ایرانی کجان؟ تا هرچی میگه میشه نمیافتید وسط. الان میگه نه اینکه به یک زن، یک شخصیت شناخته شده در رسانه فارسی زبان همچین تهدیدهایی رو کرده. کجا بودید شما؟ چون در راستای ضد ایرانی و ضد پهلوی بوده سکوت کردید، به نفعتون نبوده.
تو بلک لیست BBC فارسی میرفتید، چی بوده؟ من که خبر دارم که به روزش یعنی به موقع و به روز تک تک افراد رو با نشونه و با سند خواهم گفت. نه اینکه افشاگری کنم و نه، من روزنامه نگارم، افشاگر نیستم. تحلیل میکنم و حلشون میکنم. اسپانیایی ضرب المثل دارم، میگه تخت فولاد تختی داره و اینا. تخت فولاد تختی داره، هر چیز به نوبت. آقا ژیار اومد اینو کرد، اینو گفت و فلان و بیسار و اینها و قضیه شجاعت داری و شهامت داری و اینجور چیزها که اصلا بحث شجاعت و شهامت این وسط مطرح نیست. بعد از اون یه نکته دیگه هم بگم، شاید خالی از لطف نباشه. نادر سلطانپور که خب معرف حضور هست، خیلی ها بر این باورن که مثلا نادر سلطانپور آدم حکومته، نمیدونم فلان. نه، همه که قرار نیست آدم حکومت باشن، که خیلی احمقن. به باور من نادر سلطانپور احمقه، خیلی راحت. آدم حکومت بودن مؤلفه میخواد، نمیدونم سند میخواد، بعد اثبات بکنی. اما یک سری مؤلفه ها رو وقتی کنار یکدیگر بذاری کاملا مشخص میشه یارو احمقه. حالا جدا از این که نادر سلطانپور اومد قضیه تجاوز به، حتی در اون ایکسی که منتشر کرده بود از کلمه تعرض استفاده کرده بود. من شخصا از ژیار گل پرسیدم، گفتم تعرض بوده یا تجاوز بوده؟ گفت نه تجاوز بوده. حالا کار به این چیزها ندارم. نادر سلطانپور اومد مطرح کرد و بعد در پشتبند اون اومد یک نوشته دیگر رو گذاشت در ایکس خودش که بی ربط به همین اتفاقات و اینجور چیزها نیست. اومد نوشت که یک پیشنهاد برای مخالفان حکومت پهلوی. اگه منظورت فرقه جنون و نمیدونم ایناست، خب خیلی راحت بگو. الان پهلوی در رأس حکومت نیستا، هیچ قدرت سیاسی نداره، دولتی نداره، حکومتی هم نداره ها. توهم دارید شما. این توهم خیلی خوبه ها. میگن که یا رو چه بترسونی چه نمیدونم بزنیش، همچی چیزی. این سایه ترس است. این سایه ترس لذت داره. چرا لذت داره؟ به این خاطر که میفهمید کد تنه کیه. آقا کاری ندارم، شیطونی نکنم. اومد نوشت که یک پیشنهاد برای مخالفان حکومت پهلوی: راه خود را از اپوزیسیونی که جز فوش و فضاحت نمیشناسد جدا کنید. فکر نکنید به دلیل تعداد بالای لایک هایشان باید مثل خودشان رفتار کنید. سایبری ها پشتشان هستند. مگر جز این است که در دنیای واقعی باید ده ها فراخوان بدهند تا بتوانند 50 نفر گرد هم بیاورند. شما چند تا فراخوان دادی که تونستی بیشتر از 50 نفر گرد خودت بیاری؟ برنامه‌ای که پادکست هایی که الان داری تولید میکنی چقدر ویو داره؟ چند نفر میشناسنت؟ چند نفر دنبالت میکنن؟ کسانی که ناسزا بهت میگن خیلی هن، میلیونی هم میتونن باشن. و من بیکار نبودم بشینم بررسی بکنم ببینم تعدادشون چقدره، ولی خیلی زیادن. بعدش سایبری ها پشتشان هستن. اینا ملت ایرانن، سایبری نیستن نادر. اینا ملت ایرانن. رفتار منطقی کردن یک سری پرنسیپ ها میخواد، یک سری مؤلفه ها میخواد، یک سری استاندارد ها میخواد. در شعور و توان و استعداد شما نیست. همون چیزی که هستی باش حاجی. چه کاری ادا در بیاری؟ خودت باش. یه احمق. میتونم بشینم ساعتها تحلیل بکنم چرا میگم که نادر سلطانپور احمق است. یه ده نمیدونم آدم جمهوری، نه آقا، حتما نباید آدم جمهوری اسلامی باشی که تو زمین جمهوری اسلامی بخوای بازی بکنی و مردم و ملت رو سایبری معرفی بکنی. خیلی راحت تر از اون هم میشه احمق باشی در زمین جمهوری اسلامی ناخواسته و ندونسته بازی بکنی و به ملتی که کف خیابان ها هستند بگی سایبری. به ملتی که حضور فیزیکی در خیابان ها دارند و بعد همون هایی که حضور فیزیکی دارند میان داخل سوشال مدیا واکنش
مدنی نشون میدن، واکنش جدی به تو امثال تو نشون میدن، بگی سایبری. حماقت، احمق. بعد در ادامه میگه که بعضی از ایرانیان که هیچ ارتباطی با فحاشان ندارند به هر دلیلی برای آن دو پادشاه احترام قائلند و در فضای دموکراتیک حاضرند نقطه نظرات متفاوت را بشنوند، اما نه وقتی مدام احساسشان جریه دار می شود. از کارنامه پادشاهان انتقاد کنید، اما واقعا نیازی به دشنام و تحقیر است؟ در مبارزه با مستبدان و تمامیت خواهان خشم و تنفر آنها از انسانیت، مدنیت و هویت را بازتولید نکنید. نگاه کن نادر، همون گفتم آقا، اون مؤلفه‌ای، اون چیزی که میخوای باشی مؤلفه میخواد که تو نداری. زیاد برنامه رو طولانی نکنم و در پایان فقط میتونم بگم که تو داخل زندگی شخصیت نادر سلطانپور بددهنی نکردی، فحش ندادی، ناسزا نگفتی. اینایی که میبینی دارن ناسزا میگن، دارن فحش میدن، رکیک گویی میکنند، درد دارن، از سرخوشی نیست. شاید تو شوخی و خنده و سرخوشی تک تک ماها یه شوخی بکنیم، یه هر ناسزایی بگیم، ولی وقتی که در مورد موضوعات سیاسی، اجتماعی و اون فشار عصبی و روانی که روی ملت هست، مردم شروع به رکیک گویی میکنن، یه جای کار مشکل داره. آسیب شناسی باید بشه. چیزی که اصلا تو امثال تو باش بیگانه اید. آسیب شناسی. مردم چرا کف خیابانهای ایران شروع کردند به شعارهایی که واژگان رکیک داخلش بود؟ علت العلل داره. خشمشون رو میخوان خالی کنن. اگه مقابل سفارت اومدن به اون کثافتی که در راستای بقای جمهوری اسلامی داره رأی بده، توهین میکنن، نمیدونم ناسزایی میگن، رکیکگویی میکنن، حرفی میزنن، چون هیچ کاری دیگه از دستشون فعلا بر نمیاد. اینها همه نشانه هایی است که جامعه به سمت دفاع مشروع داره میره. این حرفا هم که دارم بهت میزنم از روی نمیدونم چیزی نیستا. میخوام هویت و ماهیت خودت رو بفهمی و دیگران هم الکی نیام به تهمت بزنن. نادر بهت بگن که آدم جمهوری اسلامی، نه بابا، این بابا احمقه. آدم جمهوری اسلامی نیست که همه که نباید آدم جمهوری اسلامی باشن. در نهایت آقا، مواظب نشیمنگاه های خودتون باشید. هر کس به نشیمنگاهتون دست زد، همونجا یک دستگاه پوز نصب بکنید، همونجا کارت بکشه دیگه. فاکتورش رو سمت دیگه نفرستید. قربون دستتون، قربون قد و بالاتون. و لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. بچه‌ای که بیرون از ایران هستید این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنید. مجله تصویری سینما رکس با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. ملت شریف ایران، در پایان آقا میتونستم ساکت باشم، اما ساکت باشم مثلا عذاب وجدان میگیرم. این 2-3 روزم که نیومده بودم این حرفا رو بزنم، مثلا با خودم خوش نبودم. همین این چیزا هم از کار دستم میده ها. بعدم حالا فردا پس فردا حمله میکنن و نمیدونم هیئتی هم حمله میکنن. من که تک و تنهام، شما هیئت، من که یه نفرم، شما همه. آقا دمتون گرم. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.